اگه بدونی فردین چرا کشتی رو کنار گذاشت شوکه میشی. رد پای یه مرد تو این قضیه است. فردین اولین کشتیگیر تیم ملی بود که بدون حتی یک مسابقه مهم هم تونست توی انتخابی تیم ملی پیروز بشه و همراه تختی و دیگر بزرگان کشتی به مسابقات جهانی کشتی ژاپن بره. فردین توی ژاپن در وزن 73 کیلو تا فینال میره ولی در نهایت شکست میخوره و نقره میگیره. فردین میگه من روی سکو وایساده بودم و از اون بالا چشمان اشکبار تختی رو دیدم که چهارم شده بود. نتونستم وضعیت رفیقم رو تحمل کنم و تصمیم گرفتم بعد از مسابقات جهانی به خاطر تنها رفیقم کشتی رو کنار بزنم. جالب این تصمیم فردین رو فقط چند نفر از جمله خود تختی مطلع بودن. فردین بعد از کنار گذاشتن ورزش وارد سینما شد و همین اخلاق پهلوانی رو هم توی سینما داشت. فردین خارج از دنیای ورزش و هنر 18 مدرسه ساخت، 40 بچه رو هم به سرپرستی گرفت. حتی تمام هزینه‌های کفن و دفن رفیقش تختی رو هم تقبل کرد. من که میگم همچین رفیقی اصلا نداریم. اگه همچین رفیقی داری این زیر تگش کن.